شاید تا حالا واسهتون پیش اومده باشه که بخواین برای یه موقعیت شغلی رزومه بفرستین یا از قبل یه رزومه نوشتین و حالا میخواین آپدیتش کنین. توی این ویدیو تمام نکاتی رو که باید توی رزومه رعایت بکنیم و با هم دیگه مرور میکنیم و یاد میگیریم چه جوری رزومه‌ای بنویسیم که شانس مصاحبه رو بالا میبره. سلام بچه‌ها، من مریکام، کارشناسی مترجمی زبان انگلیسی دارم و به تیمم توی نوشتن محتوا کمک میکنم. اول از هم ببینیم رزومه چیه. رزومه خلاصه‌ای از فعالیت‌های شغلی، تحصیلی و مهارت‌های شماست که برای کارفرما ارسال می‌کنید. حالا چند تا نکته هست که شما باید در نظر بگیرید. چند سال پیش میگفتن که حتما رزومه باید یه صفحه باشه، اما الان اینجوری نیست و شما میتونید اطلاعاتتون رو توی 2 صفحه بنویسین، ولی حواستون باشه که دیگه از 2 صفحه نباید بیشتر باشه. مورد بعدی فرمت رزومه است. رزومه باید خیلی ساده و خوانا باشه، پس نباید از فونت‌های عجیب و غریب، ایموجی یا هر چیز اضافه دیگه استفاده بکنید. البته اگه دیزاینر هستین و میخواین قدرت دیزاینتون رو نشون بدین و یک رزومه کاملا شخصی سازی شده داشته باشین، تو این مورد دستتون بازه. بهترین فونتایی که میتونید واسه رزومه استفاده بکنید آریال، تایمز نیو رومن و هلوتیکا هست. چیزی که برای کارفرماها مهمه 10-15 سال اخیر کاری شماست. پس لازم نیست که کل زندگیتون رو بخواید بنویسین یا یه جایی در حد 1-2 ماه کار کردین و بخواید توی رزومتون منشن کنید. نکته بعد اینه که حتما چند بار رزومتون رو چک کنید که غلط املایی نداشته باشه، چون ممکنه شما رو خیلی غیر حرفه‌ای نشون بده. اگه شما مهارت‌های زیادی دارین و میتونید چند تا کار با هم دیگه انجام بدین، مثلا هم نویسنده محتوایین هم سئو بلدین، برای هر کدومش یه رزومه شغلی جدا درست بکنید. حالا برای نوشتن رزومه اول از همه شما باید اطلاعات شخصیتون رو وارد بکنید که شامل اسمتون، شماره تلفن همراه، آدرس ایمیل، پروفایل لینکدین و اگه وبسایت شخصی مرتبطی دارین خیلی خوبه که لینکشو بذارین. یادتون باشه که اگه رزومه شما 2 صفحه داره، توی همه صفحات باید اطلاعات تماستون باشه. برای نوشتن آدرس و لوکیشن لازم نیست که شما آدرس دقیق منزلتون رو بنویسید، همین که شهر و نهایتا منطقه رو مشخص بکنید کافیه. همچنین شماره تماسی که میذارین حتما باید خطی باشه که هر لحظه بهش دسترسی دارین و پاسخگوین. آدرس ایمیلتون هم باید حرفه‌ای باشه، یعنی اسم و فامیل خودتون باشه. نکته مهم بعدی اینه که سعی کنین توی رزومتون عکستون رو نذارین. مرحله بعدی که خیلی مهمه نوشتن خلاصه از خودتونه. توی این قسمت حداکثر در 3 خط شما باید از خودتون، مهارتاتون، ویژگی شخصیتیتون صحبت بکنید و اهداف کاریتون رو مشخص بکنید و به کارفرما بگید که چه کمکی میتونید بهش بکنید و پذیرفتن شما چه پوینت مثبتی برای اون بیزنس داره. برای نوشتن سوابق شغلی از آخرین جای شروع کنید که اونجا کار کردید. اول بعد عنوان شغلیتون رو بنویسید، بعد اسم شرکت، بعد تاریخی که اونجا کار می‌کردید. مثلا اگه از سال 98 تا 400 کار می‌کردید و بعدم شرح وظایفتون رو به صورت بولت پوینت و خلاصه بنویسید. اگه توی اون شرکت دستاوردی داشتین حتما یادداشت بکنید، چون خیلی میتونه نظر کارفرما رو تحت تاثیر قرار بده. کلاً اعداد و ارقام توی رزومه میتونه خیلی جذاب باشه، ولی مهمترین نکته اینه که واقعی باشین و اگه چیزی واقعیت نداره یا اگه یه توانایی رو ندارین اصلا نباید بنویسین. همینجوری به ترتیب زمانی سوابق شغلیتون رو وارد می‌کنید. و حالا یه نکته برای کسایی که هیچ سابقه شغلی ندارن و تا حالا جای کار نکردن اینه که شما باید بیشتر روی تحصیلاتتون، دوره‌ای که گذروندین، مهارتایی که کسب کردین و اگه جای کارآموزی رفتین اینها رو حتما بنویسین و اصلا نمیخواد نگران باشین که حالا من هیچ جا کار نکردم پس نمیتونم رزومه درست کنم. بعدش نوبت تحصیلات شماست. رشته و دانشگاهتون رو بنویسین و اگه معدل خوبی هم دارین میتونین بنویسین، ولی خب این کاملا آپشناله و لازم نیستش که دبیرستان یا مقاطع تحصیل پایین‌تر رو یادداشت بکنید. بعدش بعد مهارتاتون رو بنویسین، مثلا اینکه اگه توی کار تیمی خوب هستین یا اگه به ابزار خاصی مسلط هستین میتونین اینها رو بنویسین. هدف رزومه این نیستش که شما کاری رو بگیرین، هدف اینه که شما رو به مرحله مصاحبه برسونه. خیلی از مسئولای کاریابی بیزنس‌ها از اپلیکیشن‌های رزومه استفاده می‌کنن و اونایی که از کلمات کلیدی استفاده نکردن رو حذف می‌کنن. پس نکته مهم دیگه اینه که از قبل کلمات کلیدی کارتون رو پیدا بکنید و ازش استفاده بکنید. نکته آخر اینه که وقتی که می‌خواید فایل رزومتون رو سیو بکنید حتما توی فرمت PDF سیوش بکنید، به خاطر اینکه توی فرمت‌های دیگه ممکنه وقتی برای کارفرما می‌فرستین اون فرمت و لی‌اوتش به هم بریزه
و همون PDF بهترین کاره. و نکته بعدی این که وقتی میخواین فایلتون رو سیو بکنید حتما اسم و فامیل خودتون باشه، اسم اون فایل رزومتون. من تو این ویدیو سعی کردم که هر نکته مهمی که توی رزومه به کار میاد و بهتون توضیح بدم، ولی اگه هر سوال دیگه ای دارین میتونید توی کامنت ها از من بپرسین و یا حتی میتونید رزومتون رو برای من بفرستین و من چک کنم و نظرمو بهتون بگم. مرسی که همراهمون هستین. حتما این ویدیو رو لایک بکنید و با دوستاتون شیر بکنید.